برگردیم به اسلایدی که جلسه اول من بهتون نشون دادم و بحث پایانی کلاس رو با هم دیگه جلو ببریم. این ماتریسی بود که من جلسه اول در انتهای جلسه باهاتون ترک کردم و توضیح کوتاهی دادم در مورد این که چطوری در واقع نهادهای ارائه اثر هنری مثل موزه ها، مثل مرکزهای فرهنگی که در شد در تصویر سمت چپ بالا میبینیم، ارائه اثر هنری رو چطور پیش میبرن، چطور میبینن و ساز و کارهاشون چیه. در تقریبا یکی دو جلسه به این نهاد پرداختیم، به بینال ها پرداختیم، از دریچه بینال به کیوریتور که در بین موزه ها و فرهنگ سراها اصطلاحاً مکانهای فرهنگی که به ارائه اثر هنری معطوفن رفت و برگشت دارن، چطور بینال ها رو می سازن، چطور این کاراکتر کیوریتور رو با زیمان و اوبریست بررسی کردیم و نگاهی کردیم که چه تأثیری در جهان هنر دارن، چه جایگاهی داشتن، امروزه چقدر تغییر کردن. یه مثال بزنم براتون، معمولا هر سال یک لیستی میدن از قدرتمندترین افراد جهان هنر، از این لیستای بی‌معنا و احمقانه‌ای که وجود داره، مثلا رنکینگ دانشگاه‌ها. حالا اون کمتر احمقانه است، خیلی احمقانه تره. و هر سال تقریبا در چند سال گذشته لری گاگوسیان در صدر این لیست قدرتمندترین افراد جهان هنر هست و هانس اولریش اوبریست هم که توی جلسه کیوریتور هاش پرداختیم و من از افول کار اوبریست اشاره کردم و اینکه چطور داره شخصیتش تغییر میکنه به یک چیزی بین دیلر کیوریتور، در این لیست معمولا تو اون بالاها قرار میگیره و این نشون میده که چطور این دلال و کیوریتور دارن در جهان هنر امروز با هم نزدیک میشن. به دانشگاه ها رفتیم، دیدیم که دانشگاه چطور نتورک خودش رو میسازه، چطور دانشجو رو بر آموزشی که میگیره به جهان هنر هدایت میکنه و تلاش اصلیش اینه که از دریچه دانشجوهاش قدرت بگیره و مشخصا بتونه بودجه‌های بهتری رو دریافت کنه و این دانشجوها رو هرچی بیشتر به جهان حرفه هنر معرفی کنه. سراغ رزیدنسی ها رفتیم، سراغ رزیدنسی ها رفته کمتر رسیدیم توی کلاس بحث بکنیم، ولی اون هم در واقع کش آمدن و امتداد دانشگاه هم در جهت ایجاد کردن فضا برای کار کردن شما به عنوان هنرمند وقتی از دانشگاه میایم بیرون و واسطی هم بین دانشگاه و نهادهای حرفه‌ای جهان هنر. به گالری ها امروز پرداختیم، مارکت هنر را از دریچه‌اش بررسی کردیم، جلسه پیش راجع به نقد هنری حرف زدیم، از شکوه نقد و افول نقد صحبت کردیم و از اینکه چطور سازوکارهای مجله ها در جهان هنر امروز گسترش پیدا کردن، تعدادشون بیشتر شده، ریویو ها تعدادشون بیشتر شده، ولی خب شاید اون تأثیر آنی منتقدی که مثل در کارکتری مثل مثلا گرینبرگ یا کسانی از دست حلقه گرینبرگ در واقع سراغ میکردیم رو از دست داده جهان هنر و امروز هم بهش اشاره کردم که چطور این جایگاه که نه، این تأثیر به دیلرها و ایجنتها و کیوریتور دیلرها خیلی وقتا واگذار شد. به آرت فرهام که امروز یه مقدار اشاره کردیم و با هم دیگه در موردش صحبت کردیم و دیدیم که من تلاش کردم که با ترسیم کردن این صحنه یه مقدار بیشتر بهتون نشون بدم که چطوری ساز و کار در رفت و برگشت با هم قرار داره، چطور این عناصر به هم دیگه در واقع با هم دیگه نتورک می‌سازن، با هم دیگه شبکه می‌سازن و چطور ممکنه که یک هنرمندی از دانشگاه بیاد بیرون، یعنی آموزش ببینه، از دانشگاه بیاد بیرون بتونه بره به رزیدنسی های معتبر در مواردی و از اون دریچه بتونه نتورک خودش رو گسترش بده به نمایشگاه ها و بینال ها، از اون ور به گالری های خصوصی تا به اکشن هاوس ها و آرت فر ها و در سازوکارهای مختلف این جهان هنر کار بکنه، نقد بگیره، راجع به کارش بحث بشه و در نهایت به اون درجه‌ای برسه کار که در موزه ها ارائه بشه. این صحنه در یک جاهایی صحنه جذاب‌تریه، در یک جاهایی صحنه پاکیزه‌تریه، مخصوصا وقتی که به سمت نهادهای عمومی‌تر میره، در جاهای تاریک‌تر و کثیف‌تر و مخشوش‌تر میشه، مثل همین بحثی که امروز در مورد مارکت و هنر بحث کرد. بریم به یکی دیگه از اسلاید هایی که همیشه کلاسمون رو با شروع می‌کنیم و
بحث رو با این اسلاید خاتم. این اثر اثری است از کریستوف بودیچکو، جلسه اولم براتون گفتم تو سال 1988 پروژه شد، توی واکنش به کمپین های تبلیغاتی جورج بوش پدر ساخته شد و بودیچکو در واقع از یک نریشن و یک پروژکشن استفاده کرد توی این اثر و اثر با وجود که بار سیاسی خیلی دقیق و تفسیرپذیری داره، اشارهش به جهان هنر هم جالبه به نظر من. خب بودیچکو طبیعتاً راجع به این حرف میزنه که اثر واکنشی بود به سخنرانی های جورج بوش پدر در کمپین تبلیغاتیش، با اشاره به سقط جنین، با بیان بسیار خشن و جنگ طلبانه ای که داشت، یعنی از این ورداش ادعا میکرد که با جلوگیری از سقط جنین داره زندگی میبخشد و یکی از مبلغین بزرگ جنگ، در واقع یکی از اون طرفداران بزرگ جنگ عراق بر همون دهه 80. و اثر در واکنش به اون، همونطور که می‌بینید از یک پروژکشن یک شمع روی این دیوار و یک تفنگ و چند تا میکروفون که شبیه همون میکروفون هایی که تو کارزارهای انتخاباتی این رئیس در واقع نامزدهای انتخاباتی ازشون استفاده میکنن، اما به شکل دقیقی پروژکت شده روی دیواره، روی نمای یکی از معظمترین موزه های غرب امریکا، یعنی موزه هیرشفورد. اینجا میتونیم یه نگاهی داشته باشیم از دریچه کار این هنرمند به کردوکار خود نهاد هنر به عنوان در واقع جایی که داره نقد میشه در اثر بودیچکو. همونطور که میبینید نهادهای هنر در مثلا موردی مثل هیرشفورد با این بنای عظیمشون تبدیل میشن به مکانهایی که نمایندگی میکنن مقوله کلی قدرت. خواهش میکنم اینجا رو مقداری با دقت بگیری بکنیم، اونم آخر کلاسه مقدار انرژیتون شاید پایین اومده باشه، ولی این بحث آخر بحث مهم. و ما تلاش کردیم که تو این کلاس از دریچه هایی و با نور انداختن به قسمت هایی از این نهادهای هنری بررسی کنیم، ببینیم داره توشون چه اتفاق میفته، داره چی میگذره، چطور ما اینها رو میتونیم درک بکنیم. و با توجه به اینکه ما خیلی ناآگاهیم، ما خیلی دوریم از این فضای نهادی هنر و شاید واقعا در بین تمام این جلسات جلسه‌ای که از همه بیشتر برای ما آشنا بود همین جلسه آخر بود، و این خودش خود یک نکته تأسف انگیزه که ما در ایران هرچی که کم داریم در این نهادهای هنری گالری زیاد داریم. یعنی فکر کنم تهران 400 تا گالری فکر می‌کنم ثبت شده در واقع وزارت ارشاد به عنوان گالری‌های رسمی که در تهران دارن هنر رو ارائه می‌کنن، و این اصلا نسبتی نداره این 400 تا با تعدادی که ما موزه داریم، تعدادی که دانشگاه هنر فعال داریم، تعدادی که نشریه داریم و حالا همه چیزهای دیگه که در این کلاس در طول این ترم مطرح کردم براتون بررسیش بکنم. تمام چیزی که تو این کلاس در مورد نهادها گفته شد ممکنه این حقیقت بنیادی نیست که در مورد هر کدوم از این نهادهای مهم جهان امروز صادقه، از دانشگاه گرفته تو بازار، تو شمایل ها و در صدای متفاوتش. خب من دانشگاه رو معمولا اون فرهیخته ترین قسمت میگیرم، بازار رو اون در واقع دارک ترین قسمت، اون تیره ترین قسمت. آجرا تمام این نهادها، همه ی آنچه که در این کلاس گفته شد، مثل همه نهادهای دیگه‌ای که تو دست مراکز مختلف قدرت قرار دارن عمل میکنن، اصولا نهاد پدیده است که با مفهوم قدرت گره میخوره و شما وقتی نهاد رو اداره میکنید طبیعتا دارید اعمال قدرت میکنید. این اصلا رفتی به دیکتاتوری نداره. این شمایل فهم ما از قدرت، این نمای کلی قدرتی که این رو ایجاد میکنه. قدرت به معنی یک مفهوم خاصی برای قدرت رو خیلی میتونیم از این دلیچه فوکویی درک بکنیم. تمام این نهادهایی که به ظاهر قرار هنر رو تو معرض دید قرار بدن و یا فرهنگ رو گسترش بدن و در نهایت یک جنبه فرهیخته داشته باشن، در نهایت ابزار این قدرت هست و وظیفه ما عنوان مخاطب آگاه یکی شناخت سازوکار این نهادهاست به شکل دقیقش و در درجه مهمتر آگاهی به انقیادی که این نهادها در سازوکار اجتماع میتونن ایجاد بکنن. از دریچه چی؟ از دریچه اعمال قدرتش.
تکثر اینها طبیعتاً میتونه صحنه رو رنگی تر بکنه، اما این تکثر خودش از اون کلماتیه که جای شک و شبهه داره. این رنگین شدن صحنه، این چند رنگ شدن صحنه باید دائما مورد محک و سنجش قرار بگیره که ببینیم آیا واقعا صحنه رنگین تره، آیا واقعا امکانهای مساوی داره ایجاد میشه از دریچه نهادها برای تمام کسانی که به جهان هنر وارد میشن، یا اینکه اگر که ما توانایی اون نتورکینگ کردن رو نداشته باشیم چقدر میتونیم توی نهادها وارد بشیم، چقدر میتونیم به اینها نزدیک بشیم، چقدر حتی توشون احساس راحتی میکنیم. این بنیاد کنشگری ما تو جایگاه مخاطب در بررسی ادعای بیطرفی که این نهادها مطرح میکنن و مطالبه گری در برابر اونهاست که وظیفه ما رو به عنوان انسانی که داریم در اون پارادایمی زندگی میکنیم که فوکو ازش به عنوان پارادایم نقد یاد میکرد رو مشخص.